رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص، اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان، یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. دختر جوانی به نام سحر 3 سال قبل به ماموران پلیس شکایت کرد و گفت توسط مردی دندانپزشک مورد آزار قرار گرفته. این دختر گفت 2 سال است که مرد دندانپزشک به من تعرض می‌کند و من از ترسم نمی‌توانم چیزی بگویم، اما بالاخره تصمیم گرفتم به این ترس غلبه کنم و حالا شکایت دارم. سحر ادامه داد چند ماه بیشتر نبود که به عنوان منشی در مطب مرد دندانپزشک استخدام شده بودم. فکر می‌کردم او آدم خوبی است و مشکلی با هم نخواهیم داشت. البته اوایل با من خیلی مهربان رفتار میکرد تا اینکه یه شب به من آب میوه تعارف کرد. همه مریض ها رفته بودن و تقریبا آخر شب بود و من میخواستم به خانه بروم. مرد دندانپزشک اصرار کرد که با هم آب میوه بخوریم و من هم قبول کردم. چند لحظه بعد از اینکه آب میوه را خوردیم من دیگر متوجه چیزی نشدم و وقتی به هوش آمدم متوجه شدم مورد آزار قرار گرفتم. وقتی به مرد دندانپزشک اعتراض کردم و گفتم از دستش شکایت میکنم، من را تهدید کرد. دختر جوان مدعی شد در تمام این مدت مرد دندانپزشک به او تعرض میکرده و او از ترس سکوت کرده بود. با اعلام این شکایت ماموران پلیس تحقیقات خود را آغاز و از مرد دندانپزشک بازجویی کردند. این مرد مدعی شد آنچه در موردش گفته شده دروغ است. با این حال پرونده به شعبه 79 دادگاه کیفری استان تهران فرستاده شد تا بازجویی‌ها در این شعبه ادامه پیدا کند. دختر جوان یک بار دیگر شکایتش را در برابر قضات این شعبه مطرح کرد و گفت مرد دندانپزشک از سال 96 به من تعرض می‌کرد و هر بار که معترض می‌شدم تهدیدم می‌کرد و میگفت من را می‌کشد. به همین دلیل مجبور بودم سکوت کنم. بعد از 2 سال او مرا پیش یک ماما فرستاد و من تحت درمان قرار گرفتم. قضات برای اینکه بتوانند ادعای این دختر را مورد بررسی قرار دهند از زن ماما بازجویی کردند. او گفت دختر جوان به مطبش رفته و تحت معاینه قرار گرفته. این زن هم چنین گفتش که من آشنایی با مرد دندانپزشک ندارم و نمیدونم چی بین اون و منشیش گذشته. فقط دختر جوان به من مراجعه کرده و منم اونو معاینه کردم و اونم رفته. دارویی هم براش تجویز نکردم. این در حالی بود که سحر مدعی بود که زن ماما براش دارو تجویز کرده. وقتی نسخه مورد ادعای سحر بررسی شد، فاش شد که زن ماما برخلاف ادعاش برای سحر دارو تجویز کرده. بار دیگه زن ماما رو مورد تحقیق و بررسی قرار دادند و این بار گفت این دختر دچار عفونت شده بود و داروها به همین خاطر براش تجویز شده بود، اما من اونو مورد جراحی قرار ندادم. این در حالی بود که مرد دندانپزشک همچنان منکر رابطه با منشیش بود. این بار سحر برای اثبات ادعاش گفت مرد دندانپزشک جای چند زخم روی بدنش داره و من میتونم با جزئیات تمام این زخم‌ها رو بگم. وقتی که این دختر مشخصات زخم‌ها رو گفت و مرد دندانپزشک مورد تن‌پیمایی قرار گرفت و گفته‌های سحر ثابت شد، مرد دندانپزشک یک بار دیگه اتهامش رو انکار کرد و گفت من زن و 3 فرزند دارم. شاید خودم و یا همسرم در مورد زخم‌هام صحبت کرده باشیم و منشی جوونم یادش مونده باشه و حالا میخواد از این راه از من اخاذی کنه. اون چون میدونه من آدم ثروتمندی هستم میخواد از من پول بگیره. بعد از پایان بازجویی ها و تشکیل دادگاه هیئت قضات، مرد دندانپزشک رو از اتهام تجاوز به عنف تبرئه کردن، اما در اتهام رابطه نامشروع مجرم شناختنش و به 100 ضربه شلاق محکومش کردن. اون یک بار به این رأی اعتراض کرد، اما از سوی قضات دیوان عالی کشور اعتراضش رد شد و حکم برای اجرا به دادسرا فرستاده شد. خوشبختی همیشه داشتن چیزی نیست. خوشبختی گاهی لذت عمیق از نداشته هاست. یک نوع رهایی که شبیه به هیچ چیز نیست و گاهی ساده و غیر قابل تصور است. تا داستان بعدی با رادیو ممنوعه همراه باشید.